برآمد بر این نیز یک چندگاه، شبستان ایرج نگه کرد شاه. یکی خوب چهره پرستنده دید، کجا نام او بود ماه آفرید. که ایرج بر او مهر بسیار داشت، قضا را کنیزک از او بار داشت. پری چهره را بچه بود در نهان، از آن شاد شد شهریار جهان. از آن خوب رخ شد دلش پر امید، به کین پسر داد دل را نوید. چو هنگامه زادن آمد پدید، یکی دختر آمد ز ماه آفرید. جهانی گرفتند پروردنش، برآمد به ناز و بزرگی تنش. مران ماه رخ را ز سر تا به پای، تو گفتی مگر ایرج استی به جای. چو برجست و آمدش هنگام شوی، چو پروین شدش روی و چون مشک موی. نیا نامزد کرد شویش پشنگ، بدو داد و چندی برآمد درنگ. یکی پور زاد آن هنرمند ماه، چگونه سزاوار تخت و کلاه. چو از مادر مهربان شد جدا، سبک تاختندش به نزد نیا. بدو گفت موبد که ای تاجور، یکی شاد کن دل به ایرج نگر. جهان بخش را لب پر از خنده شد، تو گفتی مگر ایرجش زنده شد. نهادان گران مایه را بر کنار، نیایش همی کرد با کردگار. همی گفت کین روز فرخنده باد، دل بدسگالان ما کنده باد. همان که از جهان آفرین کرد یاد، ببخشود و دیده بدو باز داد. فریدون چو روشن جهان را بدید، به چهر نو آمد سبک بنگرید. چنین گفت که از پاک مام و پدر، یکی شاخ شایسته آمد ببر. می روشن آمد ز پرمایه جام، مران چهر دارد منوچهر نام. چنان پروریدش که باد هوا برو برگذشتی نبودی روا. پرستنده‌ای کش ببرداشتی، زمین را به پی هیچ نگذاشتی. به پای اندرش مشک سارا بودی، روان بر سرش چتر دیبا بودی. چنین تا برآمد بر او سالیان، نیامدش زختر زمانی زیان. هنرها که آید شهان را به کار، بیاموختش نامور شهریار. چو چشم و دل پادشاه باز شد، سپه نیز با او هم آواز شد. نیا تخت زرین و گرز گران، بدو داد و پیروز تاج سران. سراپرده دیبه هفت رنگ، بدو اندرون خیمه های پلنگ. چه اسپان تازی به زرین ستام، چه شمشیر هندی به زرین نیام. چه از جوشن و ترگ و رومی زره، گشادند مربندها را گره. کمانهای چاچی و تیر خدنگ، سپرهای چینی و ژوپین جنگ. بر این گونه آراست گنجها، که بودش به گرد آمد رنجها. سراسر سزای منوچهر دید، دل خویش را زو پر از مهر دید. کلید در گنج آراسته، به گنجور او داد با خواسته. همه پهلوانان لشکرش را، همه نامداران کشورش را. بفرمود تا پیش او آمدند، همه با دلی کینه‌جو آمدند.
به شاهی بر او آفرین خواندند، زبرجد به تاجش برافشاندند. چو جشنی بود این روزگار بزرگ، شده در جهان میش پیدا ز گرگ. سپهدار چون قارن کابگان، سپهکش چو شیروی و چون آبگان. چو شد ساخته کار لشکر همه، برآمد سر شهریار از رمه. به سلم و به تور آمد این آگهی، که شد روشنان تخت شاهنشهی. دل هر دو بیدادگر پرنهیب، که اختر همی رفت سوی نشیب. نشستند هر دو به اندیشگان، شده تیره روز جفاپیشگان. یکایک بران رایشان شد درست، کزان رویشان چاره بایست جست. که سوی فریدون فرستند کس، به پوزش کجا چاره این بود بس. بجستند از آن انجمن هر دوان، یکی پاک دل مرد چیره زبان. بدان مرد باهوش و با رای و شرم، بگفتند با لابه بسیار گرم. در گنج خاور گشادند باز، بدیدند هول نشیب از فراز. ز گنج گهر تاج زر خواستند، همی پشت پیلان بیاراستند. به گردونها بر چه مشک و عبیر، چه دیبا و دینار و خز و حریر. ابا پیل گردون کش و رنگ و بوی، ز خاور به ایران نهادند روی. هر آن کس که بود بر در شهریار، یکایک فرستادشان یادگار. چو پردختشان شد دل از خواسته، فرستاده آمد برآراسته. بدادند نزد فریدون پیام، نخست از جهاندار بردند نام. که جاوید باد آفریدون گرد، همه فرهی ایزد او را سپرد. سرش سبز باد و تنش ارجمند، منش برگذشته ز چرخ بلند. بدان کان دو بدخواه بیدادگر، پر از آب دیده ز شرم پدر. پشیمان شده داغ دل بر گناه، همی سوی پوزش نمایند راه. چه گفتند دانندگان خرد، که هر کس که بد کرد کیفر برد. بماند به تیمار و دل پر ز درد، چو ما مانده ایم ای شه رادمرد. نوشته چنین بودمان از بوش، به رسم بوش اندر آمد روش. هژبر جهانسوز و نر اژدها، ز دام قضا هم نیابد رها. و دیگر که فرمان ناپاک دیو، ببرد دل از ترس کیهان خدیو. به ما بر چنین خیره شد رای بد، که مغز دو فرزند شد جای بد. همی چشم داریم از آن تاجور، که بخشایش آرد به ما بر مگر. اگرچه بزرگ است ما را گناه، به بیدانشی برنهد پیشگاه. و دیگر بهانه سپهر بلند، که گاهی پناه است و گاهی گزند. سوم دیو کاندر میان چون نبند، میان بسته دارد ز بهر گزند. اگر پادشاه را سر از کین ما، شود پاک و روشن شود دین ما. منوچهر را با سپاه گران، فرستد به نزدیک خواهشگران. بدان تا چو بنده به پیشش به پای، بباشیم جاوید و این است رای. مگر کان درختی که از این کین برست، به آب دو دیده توانیم شست. بپوییم تا آب و رنجش دهیم،
چو تازه شود تاج و گنجش دهیم. فرستاده آمد دلی پر سخن، سخن را نه سر بود پیدا نه بن. ابا پیل و با گنج و با خواسته، به درگاه شاه آمد آراسته. به شاه آفریدون رسید آگهی، بفرمود تا تخت شاهنشهی به دیبای چینی بیاراستند، کلاه کیانی بپیراستند. نشست از بر تخت پیروزه شاه، چو سرو سهی بر سرش گرد ماه. ابا تاج و با طوق و با گوشوار، چنان چون بود در خور شهریار. خجسته منوچهر بر دست شاه نشسته، نهاده به سر بر کلاه. به زرین عمود و به زرین کمر، زمین کرده خورشید گون سر به سر. دو رویه بزرگان کشیده رده، سراپای یک سر به زر آژده. به یک دست بربسته شیر و پلنگ، به دست دگر ژنده پیلان جنگ. برون شد ز درگاه شاپور گرد، فرستاده سلم را پیش برد. فرستاده چون دید درگاه شاه، پیاده دوان اندر آمد ز راه. چون نزدیک شاه آفریدون رسید، سر و تخت و تاج بلندش بدید. ز بالا فرو برد سر پیش اوی، همی بر زمین بر بمالید روی. گرانمای شاه جهان کدخدای، به کرسی زرین ورا کرد جای. فرستاده بر شاه کرد آفرین، که ای نازش تاج و تخت و نگین. زمین گلشن از پایه تخت توست، زمان روشن از مایه بخت توست. همه بنده خاک پای توییم، همه پاک زنده به رای توییم. پیام دخونی به گفتن گرفت، همه راستی ها نهفتن گرفت. گشاده زبان مرد بسیار هوش، بدو داد شاه جهاندار گوش. ز کردار بد پوزش آراستن، منوچهر را نزد خود خواستن. میان بستن او را به سان رهی، سپردن بدو تاج و تخت مهی. خریدن از او باز خون پدر، به دینار و دیبا و تاج و کمر. فرستاده گفت و سپهبد شنید، مران بند را پاسخ آمد کلید. چو بشنید شاه جهان کدخدای، پیام دو فرزند ناپاک رای. یکایک به مرد گرانمایه گفت، که خورشید را چون توانی نهفت. نهان دل آن دو مرد پلید، ز خورشید روشن‌تر آمد پدید. شنیدم همه هرچه گفتی سخن، نگه کن که پاسخ چه یابی ز بن. بگو آن دو بی شرم ناپاک را، دو بیداد و بدمهر و ناباک را. که گفتار خیره نگرزد به چیز، از این در سخن خود نرانیم نیز. اگر بر منوچهرتان مهر خواست، تن ایرج نامورتان کجاست؟ که کام دد و دام بودش نهفت، سرش را یکی تنگ تا بود جفت. کنون چون ز ایرج بپرداختید، به کین منوچهر برساختید. نبینید رویش مگر با سپاه، ز پولاد بر سرنهاد کلاه. ابا گرز و با کاویانی درفش، زمین کرده از سم اسپان بنفش. سپهدار چون قارن رزم زن، چو شاپور و نستوه شمشیر زن.
به یک دست شیدوش جنگی به پای، چو شیروی شیروژن رهنمای. چو سام نریمان و سرو یمن، به پیش سپاه اندرون رایزن. درختی که از کین ایرج برست، به خون برگ و بارش بخواهیم شست. از آن تا کنون کین او کس نخواست، که پشت زمانه ندیدیم راست. نه خوب آمدی با دو فرزند خویش، کجا جنگ را کردمی دست پیش. کنون زان درختی که دشمن بکند، برومند شاخی برآمد بلند. بیاید کنون چون هژبر ژیان، به کین پدر تنگ بسته میان. فرستاده آن هول گفتار دید، نشسته منوچهر سالار دید. به پژمرد و برخاست لرزان ز جای، همانگه به زین اندر آورد پای. همه بودنی ها به روشن روان، بدید آن گرانمایه مرد جوان. که با سلم و با تور گردان سپهر، نه بس دیر چین اندر آرد به چهر. بیامد به کردار باد دمان، سری پر ز پاسخ دلی پر گمان. ز دیدار چون خاور آمد پدید، به هامون کشیده سراپرده دید. بیامد به درگاه پرده سرای، به پرده درون بود خاور خدای. یکی خیمه پرنیان ساخته، ستاره زده جای پرداخته. دو شاه دو کشور نشسته به راز، بگفتند کآمد فرستاده باز. بیامد همانگاه سالار بار، فرستاده را برد زی شهریار. نشستنگهی نو بیاراستند، ز شاه نوآیین خبر خواستند. بجستند هر گونه آگهی، ز دیهیم و از تخت شاهنشهی. ز شاه آفریدون و از لشکرش، ز گردان جنگی و از کشورش. و دیگر ز کردار گردان سپهر، که دارد همی بر منوچهر مهر. بزرگان کدامند و دستور کیست، چه مایستشان گنج و گنجور کیست. فرستاده گفتان که روشن بهار، بدید و ببیند در شهریار. بهاریست خرم در اردیبهشت، همه خاک عنبر همه زر خشت. سپهر برین کاخ و میدان اوست، بهشت برین روی خندان اوست. به بالای ایوان او راغ نیست، به پهنای میدان او باغ نیست. چو رفتم به نزدیک ایوان فراز، سرش با ستاره همی گفت راز. به یک دست پیل و به یک دست شیر، جهان را به تخت اندر آورده زیر. ابر پشت پیلانش بر تخت زر، ز گوهر همه طوق شیران نر. تبیر زنان پیش پیلان به پای، ز هر سو خروشیدن کرنای. تو گفتی که میدان بجوشد همی، زمین با آسمان برخروشد همی. خرامان شدم پیش آن ارجمند، یکی تخت پیروزه دیدم بلند. نشسته بر او شهریاری چو ماه، ز یاقوت رخشان به سر بر کلاه. چو کافور موی و چو گلبرگ روی، دل آزرم جوی و زبان چرب گوی. جهان را از او دل به بیم و امید، تو گفتی مگر زنده شد جمشید. منوچهر چون زاد سرو بلند، به کردار طهمورث دیوبند. نشسته بر شاه بر دست راست، تو گویی زبان و دل پادشاست.
به پیش اندرون قارن رزم زن، به دست چپش سرو شاه یمن. چو شاه یمن سرو دستورشان، چو پیروزگر شاسپ گنجورشان. شمار در گنج ها ناپدید، کس اندر جهان آن بزرگی ندید. همه گرد ایوان دو رویه سپاه، به زرین عمود و به زرین کلاه. سپهدار چون قارن کاوگان، به پیش سپاه اندرون آوگان. مبارز چو شیروی درنده شیر، چو شاپور یل ژنده پیل دلیر. چونو بست بر کوه پیلکوس، هوا گردد از گرد چون آبنوس. گراگند زی ما به جنگان گروه، شود کوه هامون و هامون کوه. همه دل پر از کین و پرچین به روی، به جز جنگشان نیست چیز آرزوی. بر ایشان همه برشمرد آنچه دید، سخن نیز کز آفریدون شنید. دو مرد جفا پیشه را دل ز درد، بپیچید و شد رویشان لاژورد. نشستند و جستند هر گونه رای، سخن را نه سر بود پیدا نه پای. به سلم بزرگ آنگهی تور گفت، که آرام و شادی بباید نهفت. نباید که آن بچه نره شیر، شود تیز دندان و گردد دلیر. چنان نامور بی هنر چون بود، که شاموزگار آفریدون بود. نبیره چو شد رایزن با نیا، از آن جایگه بردمد کیمیا. بباید بسیچید ما را به جنگ، شتاب آوریدن به جای درنگ. ز لشکر سواران برون تاختند، ز چین و ز خاور سپه ساختند. فتادند در آن بوم و بر گفتگوی، جهانی بدیشان نهادند روی. سپاهی که آن را کرانه نبود، بدان بود که اختر جوانه نبود. ز خاور دو لشکر به ایران کشید، به خفتان و خود اندرون ناپدید. ابا ژنده پیلان و با خواسته، دو خونی به کینه دل آراسته. سپه چون به نزدیک ایران کشید، همانگه خبر با فریدون رسید. بفرمود پس تا منوچهر شاه، ز پهلو به هامون گذارد سپاه. یکی داستان زد جهان دیده کی، که مرد جوان چون بود نیک پی. به دام آگدش ناسگالیده میش، پلنگ از پس پشت و صیاد پیش. شکیبایی و هوش و رای و خرد، هژبر از بیابان به دام آورد. و دیگر ز بد مردم بدکنش، به فرجام روزی بپیچد تنش. به باد افران گه شتابیدمی، که تفسید آهن بتابیدمی. چو لشکر منوچهر بر ساده دشت، برون برد آنجا به بدروز 8. فریدونش هنگام رفتن بدید، سخنها به دانش بدو گسترید. منوچهر گفت ای سرافراز شاه، کی آید کسی پیش تو کینه خواه. مگر بد سگالد بدو روزگار، به جان و تن خود خورد زینهار. من اینک میان را به رومی زره، ببندم که نگشایم از تن گره. به کین جستن از دشت آوردگاه، برآرم به خورشید گرد سپاه. از آن انجمن کس ندارم به مرد، کجا جست یارند با من نبرد. بفرمود
تا قارن رزمجوی ز پهلو به دشت اندر آورد روی. سراپرده شاه بیرون کشید، درفش همایون به هامون کشید. همی رفت لشکر گروها گروه، چو دریا بجوشید هامون و کوه. چنان تیره شد روز روشن ز گرد، تو گفتی که خورشید شد لاجورد. ز کشور برآمد سراسر خروش، همی کر شدی مردم تیز گوش. خروشیدن تازی اسپان ز دشت، ز بانگ تبیره همی برگذشت. ز لشکرگه پهلوان تا 2 میل، کشیده 2 رویه رده ژنده پیل. از آن 60 بر پشتشان تخت زر، به زر اندرون چند گونه گهر. چو 300 بنه برنهادند بار، چو 300 همان از در کارزار. همه زیر برگستوان اندرون، نبودشان جز از چشم زاهن برون. سراپرده شاه بیرون زدند، ز تمیشه لشکر به هامون زدند. سپهدار چون قارن کینه‌دار، سواران جنگی چو 300,000. همه نامداران جوشنوران، برفتند با گرزهای گران. دلیران یکایک چو شیر ژیان، همه بسته بر کین ایرج میان. به پیش اندرون کاویانی درفش، به چنگ اندرون تیغ‌های بنفش. منوچهر با قارن پیلتن، برون آمد از بیشه نارون. بیامد به پیش سپه برگذشت، بیاراست لشکر بران پهندشت. چپ لشکرش را به گرشاسب داد، ابر میمنه سام یل با قباد. رده برکشیده ز هر سو سپاه، منوچهر با سرو در قلبگاه. همی تافت چون مه میان گروه، نبود ایچ پیدا ز افراز کوه. سپهکش چو قارن مبارز چو سام، سپه برکشیده حسام از نیام. طلایه به پیش اندرون چون قباد، کمینور چو گرد تلیمان نژاد. یکی لشکر آراسته چون عروس، به شیران جنگی و آوای کوس. به تور و به سلم آگهی تاختند، که ایرانیان جنگ را ساختند. ز بیشه به هامون کشیدند صف، ز خون جگر بر لب آورده کف. 2 خونی همان با سپاهی گران، برفتند آگنده از کین سران. کشیدند لشکر به دشت نبرد، الانان دژ را پس پشت کرد. یکایک طلایه بیامد قباد، چو تور آگهی یافت آمد چو باد. بدو گفت نزد منوچهر شو، بگویش که ای بی پدر شاه نو. اگر دختر آمد ز ایرج نژاد، تو را تیغ و کوپال و جوشن که داد؟ بدو گفت آری گزارم پیام، بدین سان که گفتی و بردی تو نام. ولیکن گر اندیشه گردد دراز، خرد با دل تو نشیند براز. بدانی که کاریت هول است پیش، بترسی از این خام گفتار خویش. اگر بر شما دام و دد روز و شب همی گریدی، نیستی بس عجب. که از بیشه نارون تا به چین، سواران جنگند و مردان کین. درفشیدن تیغ‌های بنفش، چو بینید با کاویانی درفش. بدرد دل و مغزتان از نهیب، بلندی ندانید باز از نشیب.
قباد آمد آنگه به نزدیک شاه، بگفت آنچه بشنید از آن رزم خواه. منوچهر خندید و گفت آنگهی، که چون این نگوید مگر ابلهی. سپاس از جهاندار هر دو جهان، شناسنده آشکار و نهان. که داند که ایرج نیای من است، فریدون فرخ گوای من است. کنون گر به جنگ اندر آریم سر، شود آشکارا نژاد و گهر. به زور خداوند خورشید و ماه، که چندان نمانم ورا دستگاه. که بر هم زند چشم زیر و زبر، بریده به لشکر نمایمش سر. بفرمود تا خان بیاراستند، نشستنگه رود و می خواستند. بدانگه که روشن جهان تیره گشت، طلایه پراگنده بر گرد دشت. به پیش سپه قارن رزم زن، ابا رای زن سرو شاه یمن. خروشی برآمد ز پیش سپاه، که ای نامداران و مردان شاه. بکوشید که این جنگ آهرمن است، همان درد و کین است و خون خستن است. میان بسته دارید و بیدار بید، همه در پناه جهاندار بید. کسی کو شود کشته زین رزمگاه، بهشتی بود شسته پاک از گناه. هر آن کس که از لشکر چین و روم، بریزند خون و بگیرند بوم. همه نیک نامند تا جاودان، بمانند با فره موبدان. هم از شاه یابند دیهیم و تخت، ز سالار زر و ز دادار بخت. چو پیدا شود پاک روز سپید، دو بهره بپیماید از چرخ شید. ببندید یک سر میان یلی، ابا گرز و با خنجر کابلی. بدارید یک سر همه جای خیش، یکی از دگر پای منهید پیش. سران سپه مهتران دلیر، کشیدند صف پیش سالار شیر. به سالار گفتند ما بنده ایم، خود اندر جهان شاه را زنده ایم. چو فرمان دهد ما همیدون کنیم، زمین را ز خون رود جیحون کنیم. سوی خیمه خیش باز آمدند، همه با سری کینه ساز آمدند. سپیده چو از تیر شب بردمید، میان شب تیره اندر خمید. منوچهر برخاست از قلبگاه، ابا جوشن و تیغ و رومی کلاه. سپه یک سره نعره برداشتند، سنانها به ابر اندر افراشتند. پر از خشم سر ابروان پر ز چین، همی برنوشتند روی زمین. چپ و راست و قلب و جناح سپاه، بیاراست لشکر چو بایست شاه. زمین شد به کردار کشتی براب، تو گفتی سوی غرق دارد شتاب. بزد مهره بر کوهه ژنده پیل، زمین جنب جنبان چو دریای نیل. همان پیش پیلان تبیر زنان، خروشان و جوشان و پیلان دمان. یکی بزمگاه است گفتی به جای، ز شیپور و نالیدن کرنای. برفتند از جای یک سر چو کوه، دهاده برآمد ز هر دو گروه.
بیابان چو دریای خون شد درست، تو گفتی که روی زمین لاله رست. پی ژنده پیلان به خون اندرون، چنان چون ز بیجاده باشد ستون. همه چیرگی با منوچهر بود، کزو مغز گیتی پر از مهر بود. چنین تا شب تیره سر برکشید، درخشنده خورشید شد ناپدید. زمانه به یکسان ندارد درنگ، گهی شهد و نوش است و گاهی شرنگ. دل تور و سلم اندر آمد به جوش، به راه شبیخون نهادند گوش. چو شب روز شد کس نیامد به جنگ، دو جنگی گرفتند ساز درنگ. چو از روز رخشنده نیمی برفت، دل هر دو جنگی ز کینه بتفت. به تدبیر یک با دگر ساختند، همه رای بیهوده انداختند. که چون شب شود ما شبیخون کنیم، همه دشت و هامون پر از خون کنیم. چو کارآگهان آگهی یافتند، دوان زی منوچهر بشتافتند. رسیدند پیش منوچهر شاه، بگفتند تا برنشاند سپاه. منوچهر بشنید و بگشاد گوش، سوی چاره شد مرد بسیار هوش. سپه را سراسر به قارن سپرد، کمینگاه بگزید سالار گرد. ببرد از سران نامور 30,000، دلیران و گردان خنجرگزار. کمینگاه را جای شایسته دید، سواران جنگی و بایسته دید. چو شب تیره شد تور با 100,000 بیامد کمربسته کارزار. شبیخون سگالیده و ساخته، به پیوسته تیر و کمان آخته. چو آمد سپه دید بر جای خیش، درفش فروزنده بر پای پیش. جز از جنگ و پیکار چاره ندید، خروش از میان سپه برکشید. ز گرد سواران هوا بست میغ، چو برق درخشنده پولاد تیغ. هوا را تو گفتی همی برفروخت، چو الماس روی زمین را بسوخت. به مغز اندرون بانگ پولاد خواست، به ابر اندرون آتش و باد خواست. برآورد شاه از کمینگاه سر، نبد تور را از دو روی گذر. عنان را بپیچید و برگاشت روی، برآمد ز لشکر یکی های هوی. دمان از پسیدر منوچهر شاه، رسید اندر آن نامور کینه خواه. یکی نیزه انداخت بر پشت او، نگونسار شد خنجر از مشت او. ز زین بر گرفتش به کردار باد، بزد بر زمین داد مردی بداد. سرش را همانگه ز تن دور کرد، دد و دام را از تنش سور کرد. بیامد به لشکرگه خیش باز، به دیدار آن لشکر سرفراز. به شاه آفریدون یکی نامه کرد، ز مشک و ز عنبر سر خامه کرد. نخست از جهان آفرین کرد یاد، خداوند خوبی و پاکی و داد. سپاس از جهاندار فریاد رس، نگیرد به سختی جزو دست کس. دگر آفرین بر فریدون برز، خداوند تاج و خداوند گرز. همش داد و هم دین و هم فرهی،
همش تاج و هم تخت شاهنشهی. همه راستی راست از بخت اوست، همه فر و زیبایی از تخت اوست. رسیدم به خوبی به توران زمین، سپهبر کشیدیم و جستیم کین. 3 جنگ گران کرده شد در 3 روز، چه در شب چه در هور گیتی فروز. از ایشان شبیخون و از ما کمین، کشیدیم و جستیم هر گونه کین. شنیدم که ساز شبیخون گرفت، ز بیچارگی بند افسون گرفت. کمین ساختم از پس پشت اوی، نماندم به جز باد در مشت اوی. یکایک چو از جنگ برگاشت روی، پی اندر گرفتم رسیدم بدوی. به خفتانش بر نیزه بگذاشتم، به نیرو از آن زینش برداشتم. بینداختم چون یکی اژدها، بریدم سرش از تن بی‌بها. فرستادم اینک به نزد نیا، بسازم کنون سلم را کیمیا. چنان چون سر ایرج شهریار، به تابوت زر اندر افگند خوار. به نام درون این سخن کرد یاد، هیونی برافگند بر سان باد. فرستاده آمد رخی پر ز شرم، 2 چشم از فریدون پر از آب گرم. که چون برد خواهد سر شاه چین، بریده بر شاه ایران زمین. که فرزند گر سر بپیچد ز دین، پدر را بدو مهر افزون ز کین. گنه بس گران بود و پوزش نبرد، و دیگر که کین خواه او بود گرد. بیامد فرستاده شوخ روی، سر تور بنهاد در پیش اوی. فریدون همی بر منوچهر بر، یکی آفرین خواست از دادگر. به سلم آگهی رفت از این رزمگاه، وزان تیرگی کاندر آمد به ماه. پس پشتش اندر یکی حصن بود، برآورده سر تا به چرخ کبود. چنان ساخت کاید بدان حصن باز، که دارد زمانه نشیب و فراز. همین یک سخن قارن اندیشه کرد، که برگاشتش سلم روی از نبرد. کلانی دژش باشد آرامگاه، سزد گر بروبر بگیریم راه. که گر حصن دریا شود جای اوی، کسی نگسلاند ز بن پای اوی. یکی جای دارد سر اندر سحاب، به چاره برآورده از قعر آب. نهاده ز هر چیز گنجی به جای، فگنده برو سایه پر همای. مرا رفت باید بدین چاره زود، رکاب و عنان را بباید بسود. اگر شاه بیند ز جنگ آوران، به کهتر سپارد سپاهی گران. همان با درفش همایون شاه، هم انگشتر تور با من به راه. بباید کنون چاره‌ای ساختن، سپه را به حصن اندر انداختن. من و گرد گرشاسپ و این تیره شب، بر این راز بر باد مگشای لب. چو روی هوا گشت چون آبنوس، نهادند بر کوهه پیل کوس. همه نامداران پرخاشجوی، ز خشکی به دریا نهادند روی. سپه را به شیروی بسپرد و گفت، که من خویشتن را بخواهم نهفت. شوم سوی دژبان به پیغمبری، نمایم بدو مهر انگشتری. چو در دژ شوم بر فرازم درفش، درفشان کنم تیغهای بنفش. شما
روی یک سر سوی دژ نهید، چنان کاندر آیید دمید و دهید. سپه را به نزدیک دریا بماند، به شیروی شیراوژن و خود براند. بیامد چون نزدیکی دژ رسید، سخن گفت و دژدار مهرش بدید. چنین گفت که از نزد تور آمدم، بفرمود تا یک زمان دم زدم. مرا گفت شو پیش دژبان بگوی، که روز و شب آرام و خوردن مجوی. کزیدر درفش منوچهر شاه، سوی دژ فرستد همی با سپاه. تو با او به نیک و به بد یار باش، نگهبان دژ باش و بیدار باش. چو دژبان چنین گفتها را شنید، همان مهر انگشتری را بدید. همانگه در دژ گشادند باز، بدید آشکارا ندانست راز. نگر تا سخنگوی دهقان چه گفت، که راز دلان دید کو دل نهفت. مرا و تو را بندگی پیش باد، ابا پیشمان نیز اندیشه باد. به نیک و به بد هرچه شاید بودن، بباید همی داستان ها زدن. چو دژدار و چون قارن رزمجوی، یکا یک به روی اندر آورده روی. یکی بدسگال و یکی ساده دل، سپهبد به هر چاره آماده دل. همی جستان روز تا شب زمان، نه آگاه دژدار از آن بدگمان. به بیگانه بر مهر خویشی نهاد، بداد از گزافه سر و دژ بباد. چو شب روز شد قارن رزمخواه، درفشی برافراخت چون گرد ماه. خروشید و بنمود یک یک نشان، به شیروی و گردان گردن کشان. چو شیروی دید آن درفش یلی، به کین روی بنهاد با پردلی. در حصن بگرفت و اندر نهاد، سران را ز خون بر سر افسر نهاد. به یک دست قارن به یک دست شیر، به سر گرز و تیغ آتش و آب زیر. چو خورشید بر تیغ گنبد رسید، نه آیین دژ بود نه دژبان پدید. نه دژ بود گفتی نه کشتی بر آب، یکی دود دیدی سراندر سحاب. درخشیدن آتش و باد خاست، خروش سواران و فریاد خاست. چو خورشید تابان ز بالا بگشت، چه آن دژ نمود و چه آن پهن دشت. بکشتند از ایشان فزون از شمار، همی دود از آتش برآمد چو قار. همه روی دریا شده قیرگون، همه روی صحرا شده جوی خون. تهی شد ز کینه سر کینه دار، گریزان همی رفت سوی حصار. پس اندر سپاه منوچهر شاه، دمان و دنان برگرفتند راه. چو شد سلم تا پیش دریا کنار، ندید آنچه کشتی بر آن رهگذار. چنان شد ز پس کشته و خسته دشت، که پوینده را راه دشوار گشت. پر از خشم و پر کینه سالار نو، نشست از بر چرمه تیز رو. بیفگند بر گستوان و بتاخت، به گرد سپه چرمه اندر نشاخت. رسیدان گهی تنگ در شاه روم، خروشید که ای مرد بیداد شوم. بکشتی برادر ز بهر کلاه، کله یافتی چند پویی به راه.
کنون تاجت آوردم ای شاه و تخت، به بار آمدان خسروانی درخت. ز تاج بزرگی گریزان مشو، فریدونت گاهی بیاراست نو. درختی که پروردی آمد به بار، بیابی هم اکنون برش در کنار. اگر بار خار است خود کشته ای، وگر پرنیان است خود رشته ای. همی تاخت اسپ اندرین گفتگوی، یکا یک به تنگی رسید اندر اوی. یکی تیغ زد زود بر گردنش، به دو نیمه شد خسروانی تنش. بفرمود تا سرش برداشتند، به نیزه به ابر اندر افراشتند. بماندند لشکر شگفت اندر اوی، از آن زور و آن بازوی جنگجوی. همه لشکر سلم همچون رمه، که بپراگند روزگار دمه. برفتند یکسر گروه ها گروه، پراگنده در دشت و دریا و کوه. یکی پرخرد مرد پاکیزه مغز، که بودش زبان پر ز گفتار نغز. بگفتند تا زی منوچهر شاه، شود گرم و باشد زبان سپاه. بگوید که گفتند ما کهتریم، زمین جز به فرمان او نسپریم. گروهی خداوند بر چار پای، گروهی خداوند کشت و سرای. سپاهی بدین رزمگاه آمدیم، نه بر آرزو کینه خواه آمدیم. کنون سر به سر شاه را بندیم، دل و جان به مهر وی آگنده ایم. گرش رای جنگ است و خون ریختن، نداریم نیروی آویختن. سران یک سره پیش شاه آوریم، بر او سر بیگناه آوریم. براند هران کام کو را هواست، بر این بیگنه جان ما پادشاست. بگفت این سخن مرد بسیار هوش، سپهدار خیره بدو داد گوش. چنین داد پاسخ که من کام خیش، به خاک افکنم برکشم نام خیش. هر آن چیز کان نزره ایزدیست، از آهرمنی گر ز دست بدیست. سراسر ز دیدار من دور باد، بدی را تن دیو رنجور باد. شما گر همه کینه دار منید، وگر دوست دارید و یار منید. چو پیروز گردادمان دستگاه، گنهکار پیدا شد از بیگناه. کنون روز داد است، بیداد شد. سران را سر از کشتن آزاد شد. همه مهر جویید و افسون کنید، ز تن آلت جنگ بیرون کنید. خروشی برآمد ز پرده سرای، که ای پهلوانان فرخنده رای. از این پس به خیره مریزید خون، که بخت جفا پیشگان شد نگون. همه آلت لشکر و ساز جنگ، ببردند نزدیک پور پشنگ. سپهبد منوچهر بنواختشان، بر اندازه بر پایه ساختشان. سوی دژ فرستاد شیروی را، جهان دید مرد جهانجوی را. بفرمود کان خواسته برگرای، نگه کن همه هرچه یابی به جای. به پیلان گردون کشان خواسته، به درگاه شاه آور آراسته. بفرمود تا کوس رویین و نای، زدند و فروهشت پرده سرای. سپه را ز دریا به هامون کشید، ز هامون سوی آفریدون کشید. چو آمد به نزدیک تمیشه باز،
نیا را به دیدار او بود نیاز. برآمد ز در ناله کرنای، سراسر بجنبید لشکر ز جای. همه پشت پیلان ز پیروز تخت، بیاراست سالار پیروز بخت. چه با مهد زرین به دیبای چین، به گوهر بیاراسته همچنین. چه با گونه گونه درفشان درفش، جهانی شده سرخ و زرد و بنفش. ز دریای گیلان چو ابر سیاه، دمادم به ساری رسیدان سپاه. چو آمد به نزدیک شاهان سپاه، فریدون پذیره بیامد به راه. همه گیل مردان چو شیر یله، ابا طوق زرین و مشکین کله. پس پشت شاه اندر ایرانیان، دلیران و هر یک چو شیر ژیان. به پیش سپاه اندرون پیل و شیر، پس ژنده پیلان یلان دلیر. درفش درفشان چو آمد پدید، سپاه منوچهر صف برکشید. پیاده شد از بار سالار نو، درخت نوآیین پر از بار نو. زمین را ببوسید و کرد آفرین، بر آن تاج و تخت و کلاه و نگین. فریدونش فرمود تا برنشست، ببوسید و بسترد رویش به دست. پس آنگه سوی آسمان کرد روی، که ای دادگر داور راستگوی. تو گفتی که من دادگر داورم، به سختی ستم دیده را یاورم. همم داد دادی و هم داوری، همم تاج دادی هم انگشتری. بفرمود پس تا منوچهر شاه، نشست از بر تخت زر با کلاه. سپهدار شیروی با خواسته، به درگاه شاه آمد آراسته. بفرمود پس تا منوچهر شاه، ببخشید یکسر همه با سپاه. چو این کرده شد روز برگشت بخت، بپژمرد برگ کیانی درخت. کرانه گزید از بر تاج و گاه، نهاده بر خود سر هر سه شاه. پر از خون دل و پر ز گریه دروی، چنین تا زمان سر آمد بروی. فریدون شد و نام از او ماند باز، برآمد بر این روزگار دراز. همان نیک نامی به و راستی، چه کرده ای پسر سود برکاستی. منوچهر بنهاد تاج کیان، به زنار خونین ببستش میان. برآیین شاهان یکی دخمه کرد، چه از زر سرخ و چه از لاژورد. نهادند زیر اندرش تخت عاج، بیاویختند از بر عاج تاج. به پدرود کردنش رفتند پیش، چنان چون بود رسم آیین و کیش. در دخمه بستند بر شهریار، شد آن ارجمند از جهان زار و خوار. جهانا سراسر فسوسی و باد، به تو نیست مرد خردمند شاد.